دوستان سلام عرض میکنم، خیلی خوش آمدین. سال نوی میلادی بر همه مبارک باشه. انشالله که سال پر از سلامتی و برکت و شادی داشته باشیم. حقیقتش از 6 سال پیش که جلسات ما شروع شد، ما عمدتاً به رمزگشایی داستانهای مثنوی پرداختیم. تقریباً داستانهای خیلی زیادی رو تو این 6 سال خوندیم. در جاهایی که لازم بوده برای توضیح به غزلیات پرداختیم. اما امسال تا پایان دوره زمستانی به رمزگشایی از غزلیات دیوان کبیر، حافظ و همینطور دیگر کسانی که مثل شبستری و عطار در این زمینه ها فعالیت های زیادی داشتند خواهیم پرداخت. در رابطه با مسئله غزل و دیوان کبیر، من خدمتتون عرض کنم یه مقدار خیلی زیاد با مثنوی متفاوته. مثنوی عمدتاً مولانا نقش یک آموزگار رو داره در این جوشش هایی که در درونش انجام میشه. خیلی جاها سعی میکنه که طوری منتقل کنه حرفا رو که قابل هضم باشه تا حدودی. در دیوان کبیر همونطور که خودش میگه کاملا عنان از دستش رفته. فرق دیوان شمس و مثنوی عمدتاً در اینجاست که دیوان کبیر در شهود، در حالتهای سکرات عرفانی بیان شده. مثنوی بیشتر جنبه‌های معلمی داره، آموزگاری داره. دوستان همه میدونم آشنایی دارن، فرهیختن تو این زمینه‌ها، ولی برای دوستانی که آشنا نیستن یه مقداری مجبورم این توضیح رو بدم که کتاب‌ها، آثاری که از مولانا به یادگار مونده، هیچ کدوم از اینها نامی برش نهاده نشده. اینو هیچ اسمی نداره. یعنی شما وقتی که میگید مثنوی، مثنوی اسم عامه، یک روش شعر، یک متد شعریه، مثل غزل، مثل قصیده. مثنوی هم یه سبک شعریه. بسیاری از شعرهای ما قبل از مولانا خیلی زیاد مثنوی گفتن، مثل عطار، مثل نظامی، مثل سنایی، اینا بسیار مثنوی در سبک مثنوی شعر گفتن. اما فقط این کتاب به اسم مثنوی موند. مثنوی این سبک از سنایی، ثانی، دوتایی گرفته میشه. میدونید حرف آخر مصرع اول با حرف آخر مصرع دوم باید همخونی داشته باشه. به همین خاطر بهش میگن مثنوی، یعنی دوتاییه. این دوتا با هم میخونن. این سبک خیلی در زبان و ادبیات ما متداول بوده. اما همیشه که میگن مثنوی، این کتاب به ذهن ما میاد. این کتاب رو میبینیم. مولانا هم همینطوره. اسم خود مولانا، میدونید مولانا یعنی مولای ما، یعنی کسی که سرور ماست، کسی که بزرگ ماست. این از القابیه که هنوزه در کشورهای عربی به کار میره، حتی در فارسی ما به کار میبریم. اما تا میگیم مولانا جلال الدین به ذهن ما میاد. این لقب هم، این اسم هم به طور عام هست، ولی همیشه به مولانا اختصاص پیدا کرده. رومی لقبی نیست که ما به اون دادیم. رومی رو عمدتاً غربی ها به مولوی دادن و رومی از اصطلاحاتیه که چون میدونید قسمت عمده ای از عمرش رو مولانا در ترکیه امروز که در اون زمان، در زمانهای قبل، حتی قبل از اسلام، این روم شرقی بود و به روم میشناختن، اونجا زندگی کرد و همین خاطر بهش گفتن رومی غربی ها. مولانا غیر از اینها آثار دیگه ای هم داره.
که اینها همه دال بر بی تکلفی مولاناست، فراتر بودن از این که من فارسی زبانم، ترک زبانم، عرب زبانم، بسیار فراتر از اینها بی تکلف با ما صحبت کرده. ببینید کتابی داره مولانا به نام فیه ما فیه. اینها جلسات خصوصی مولانا با شاگردان مخصوص بوده. اگر وقت میکنید حتما بخونید، خیلی کمک میکنه به درک خود مثنوی. دیوان کبیر بحثش متفاوته. فیه ما فیه به عربی یعنی در آن است هر آنچه که در آن است. هیچ مفهومی رو نمیرسونه. در آن است آنچه که در آن است. هیچ زمانی اسمی بر روی آثارش مولانا نگذاشت. این درواها و درگیری هایی هم که وجود داره بین ما هاست که این حالا کجایی بوده، کجا دنیا آمده، افتخارش مال منه، افتخارش مال اونه. اینها برتر از این حرفا می اندیشیدن، برتر از این جهان رو دیده بودن. این توضیحات مختصر رو من خدمتتون دادم چون ما به هیچ عنوان مولانا رو و مثنوی رو هرگز و هرگز از دیدگاه های تاریخی، از زوایای مختلف تناسبات تاریخ و یا از دیدگاه های دینی بررسی نکردیم. در تمام این 6 سال ما فقط راجع به خودشناسی صحبت کردیم، مطلقاً خودشناسی و فقط خودشناسی از دیدگاه مثنوی. جاهایی هم مجبور شدیم از ادیان مختلفی دلیل ها و بیاناتی بیاریم، به خاطر اشعار و داستان ها بوده. اما زمانی که شما وارد دیوان کبیر میشین داستان متفاوت میشه. به جای خودشناسی، البته بی ربط نخواهد بود، در رابطه با خودشناسی هم مسلماً مطالبی گفته خواهد شد، به دقایق و رموزات و اسرار تعالیم عرفا باید پرداخت. این اون نکته ای بود که من میخواستم تو تمام این مقدمات خدمتتون عرض کنم. یک رموزاتی داره که در دیوان کبیر کاملا متفاوته با اون ابیاتی که ما در مثنوی میخوندیم. شاید به جرأت بدون اینکه بخوایم از کسی بت بسازیم، هر بیت مولانا ده ها و ده ها و ده ها معنی متفاوت داره. اما وقتی وارد میشید در دیوان کبیر اصلا داستان عوض میشه. صحبت ها از چیزهایی هست که تا اهل دل نباشی، تا در مسیر عرفان نباشی، درکش بسیار مشکله. بسیاری از این ابیات دیوان کبیر در خداگاه گفته نشده، در همون مستی های عرفانی گفته شده. چون امشب اولین جلسه ما بود، من حقیقتش سعی کردم برای شروع و وارد شدن به داستان غزلیات و اسرار پیچیده عرفانی یه مقداری برای جلسه اول سبکتر حرکت کنیم و بذاریم بقیه مسائل سنگین رو برای جلسات بعد انشاءالله. به همین خاطر چون سال جدید میلادی هم هست، من یه غزلی رو خدمتون میخونم از مولانا. این در رابطه با مسئله خنده، شادی و غم هستش که غم رو اینها چه دیدگاهی بهش داشتن و ببینیم که مولانا در رابطه با این داستان چی میگه. من غزل رو اول خدمتون میخونم، بعد با هم رمزگشایی میکنیم. غزل شماره 674 دیوان شمس هستش. توضیح هم دوستانی که اطلاعی اگر ندارن، دیوان شمس همون دیوان کبیر هستش و این اشعار مطلقاً مال مولاناست، اونجوری که در تاریخ به ما گفته شده. هیچ کدوم از این اشعار هم ربطی به شمس نداره.
و چون در تطابق تاریخی که شمس از مولانا جدا میشه و مولانا شروع میکنه به شعر گفتن، خیلی ها گفتن قبل از دیدار با شمس ابیاتی رو گفته، خیلی ها گفتن نه عمدتا بعد از دیدار شمس، بعد از 38 سالگی مولانا شاعر شده. در خیلی از اینها سوز و گدازهای متفاوتی وجود داره و توجه داشته باشید، باید با اون چشم و دیده دریا به این ابیات نگاه کرد. بگذاریم. غزل 674 از دیوان شمس. چنان که از غم دل دانا گریزد، دو چندان غم ز پیش ما گریزد. مگر ما شهنه ایم و غم چو دزد است، چو ما را دید جا از جا گریزد. بغرد شیر عشق و گله غم، چو صید از شیر در صحرا گریزد. ز نابینا برهنه غم ندارد، ز پیش دیده بینا گریزد. مرا سوداست تا غم را ببینم، ولیکن غم از این سودا گریزد. همه عالم به دست غم زبونند، چو او بیند مرا تنها گریزد. اگر بالا روم پستی گریزد، وگر پستی روم بالا گریزد. خموش باشم بود که این غم در افتد؟ غلط، خود غم ز ناگویا گریزد. کلن شعر بر اساس صنعت تشخص ساخته شده، یعنی شخصیتی که به غم داده میشه و شخصیتی که به عارف داده میشه در مقابل غم. ببینید، یکی از بزرگترین مسائلی رو که مولانا برای ما به همراه آورده، مولانا بسیار شاد بوده، مولانا در شادی و شکرستان زندگی کرده. همیشه خدا هم صحبتش این بوده که مثل همین ابیاتی که دارید میبینید، این غمی که شما ازش حرف میزنید این یعنی چی؟ چرا من نمیفهممش؟ چرا شما اینقدر ازش مینالین؟ این چیه که من هر کاری میکنم با این درگیرشم از من فرار میکنم؟ لغت غم، این لغت، لغت فارسی نیست، این لغت عربیه. ریشه لغت، زبانشناس های عرب بر این عقیده هستن که زمانی که پیامبر اسلام در مدینه بوده، یه زمانی میرن اینها تو سهران، حالا عید بوده هرچی، برای نماز عید، ظاهراً عید فطر بوده، آفتاب سنگینی میتابیده، سوزش وحشتناکی رو بدن داشته. در اون زمان یه مقدار ابر پدید میاد، هوا ابری میشه. وقتی که هوا ابری میشه نمیتونن نماز بخونن. به اون ابر پیامبر لقب قمامه میده. همونجا مسجدی بنا میکنن به نام مسجد قمامه. این ریشه لغتی قم هستش که از اینجا گرفته میشه. همون جوری که دانا از غم فرار میکنه، شما میدونید هیچ آدم دانایی سمت غم نمیره. عاقل چرا کند عاقل کاری که بازارت پشیمانی؟ دقیقا همین داستانه. میگه حالا دو برابر اون غم از من فرار میکنه، من میخوام به سمت غم برم، من میخوام این رو بفهمم ولی به سمت من نمیاد. چطور میشه که به سمت من نمیاد ولی به سمت بقیه مردم میره؟ ببینید،
مولانا دو مرحله اصلی زندگیش داره. یه مرحله یه که قبل از آشنایی با شمسه، که میدونید خودش بر اساس گفته خودش در دیوان کبیر میگه اون زمان مرده بودم، گریه بودم، ولی یک مرتبه تبدیل شدم به خنده، یک مرتبه تبدیل شدم به زندگی و به حیات پیوستم و دیگه تمام این داستانها رو من فراموش کردم. اگر کسی میتونه به این مرحله برسه، این صحبت عرفای ماست. میگن اگر یک انسانی دنیا اومد که دوتا بال داشت تونست بپره، تمام انسان ها میتونن اینجوری باشن. اگر یکی که تونست بکنه، بقیه هم میتونن بکنن. اگر کسی تونست اینجوری از غم فرار کنه، یعنی نه اینکه فرار کنه، بره به سمت غم، ولی غم جرأت نکنه طرفش بیاد، بقیه هم میتونن این کارو بکنن. این چه شکری بود که این خورد، این چه کیمیایی بود که این خورد، و به یک همچون شادمانی جاودانی رسید. بیانات مولانا رو در قبال غم و در قبال رسیدن به شادی شما در هیچ کدوم از عرفای ما قطعا پیدا نمی کنید به این قدرت، در نزد هیچ کس به این قدرت، به این صراحت پیدا نمی کنید که بگه خون غم بر ما حلال، خون ما بر غم حرام، هر غمی کو گرد ما گردید شد در خون خیش. شما هرگز اینو پیدا نمی کنید که به این صراحت صحبت از این بکنه که غم دوره بر ما بیاد در خون خودش می غلطه. باده غمگینان خورند و ما زمی خوشدلتریم. خیلی مهمه. رو به محبوسان غم ده ساقیا افیون خیش. امشب برای اینکه این داستان رو من بتونم خدمت شما باز کنم، سه تا راهنمایی اساسی میکنه مولانا برای اون اتفاقی که برای خودش افتاد، که برای من چه اتفاقی افتاد، که شما اگر این اتفاقی که افتاد برای من برای شما هم بیفته، شما هم به سمتش برید، به همین شادی و خوشدلی میرسید. سه نوع راهنمایی اساسی داره. یکی از مسائلی رو که مولانا مطرح میکنه آزادی و آزادگیه، آزاد شدن. آزادی به معنی این نیست که در عرفان منظورمه که من هر کاری که هر چی که دلم میخواد بگم، هر گستاخی، هر بی‌ادبی اسمش آزادیه، این به این صورت نیست. آزادی یکی از مهمترین معانی رو که داره آزاد شدن از خیلی وابستگی هاست. شما یک آن به زندگی خودتون نگاه کنید، ببینید چقدر از این نیازهایی که غم‌افزا هستن واقعی هن، چقدر مجازی هن، چقدر اینها نیازهای واقعی هن و چقدر اینها نیازهای کاذب هن که ما اینها رو واقعی میپنداریم، ما تصور میکنیم که اینها واقعی هن. یکی از مهمترین مسئله ها رها شدن از این خواستن هاست که مولانا مطرح میکنه. سر این موضوع ما مفصل صحبت کردیم که رهایی به معنی این نیست که من هر آنچه رو که نفسم بهم حکم میکنه انجام بدم. رهایی به معنی اینه که توهم آزادی. ببینید ما خیلی جاها صحبت میکنیم از این که من این رو اینجوری تشخیص میدم، من انسان آزادی هستم. تشخیص این که من در توهم آزادیم یا واقعا آزادم، این خیلی مسئله مهمیه.
هر اون چی رو که نیاز ندارم به من بدن و من تصور کنم که نیاز دارم، چون دیگران هم مثل من فکر میکنن، این مهمترین بند اسارت ماست. از خنده‌ای صحبت میکنه که میگه من به یک خنده‌ای رسیدم که اون خنده، اون شادی با اون چیزی که شما به عنوان مسکن استفاده میکنید که آرومتون بکنه متفاوته. ببینید الان تو این جمعی که ما هستیم، مسلمانه که 4 تا جوک گفته شه همه میخندیم، اما اون این خنده رو نمیگه. اون میگه من به شادی و خنده‌ای رسیدم که از درون من میجوشه. به تک تک اینها برخواهم گشت توی صحبتایی که امشب در خدمتون خواهم داشت. یکی دیگه از مهمترین راهنمایی هایی رو که به ما میکنه در رابطه با مسئله غم، میگه که شما یه شعر رو داشتیم در داستان وکیل صدر جهان، میخوندیم که میگفتش که چون غم از در غم در آید، در آغوشش کش به عشق، اگر درست یادم مونده باشه، از سر ربوه نظر کن بر دمشق. میگو وقتی که غم میاد، غم رو در آغوشت بکش روی عشق. اگر میخوای دمشق رو نگاه کنی، برو روی ربوه، برو بالای تپه، بلندی نگاهش کن. شما اگر به یه شهری میخواییم برین، حالا مثل الان وارد یه شهری میشین، یا قدیم ها از یک دروازهی وارد شهر میشدین، یه آدم وقتی که وارد یک شهر میشد، حالا اون دروازه یا الان وارد یه محله هایی میشین، بسیار کثیفه، بسیار خونه ها خرابه، درب و داغونه، شما از شهر فقط همون رو میبینید. بعد هم میریم بیرون، میگم آقا من فلان شهر رفتم، من خودم بودم دیگه، به من میخوای بگی که اونجا بودم؟ این یک شهر داغونیه که همش خراب است. میگه اگه تو میخوای یک قضاوت صحیحی داشته باشی، برو از بالا نگاه کن به مسائل. شما اگر در روابط انسانی هم نگاه کنید، میبینید که ما وقتی با هم در تماسیم، فقط یک نقطه های ترسیمی هم رو میبینیم در اون ارتباطات ترسیمی، از حقیقت وجود هم آگاه نیستیم. شما میدونید ما با کسانی که زندگی میکنیم، غلطترین قضاوت ها رو راجبشون داریم، چون یک نقطه هایی رو فقط میبینیم و اون عکس، اون نقطه رو که میبینیم دیگه کورمون میکنه از اینکه بقیه اون فرد رو ببینیم، بقیه اون شهر رو ببینیم. دقیقاً دیدگاه ما نسبت به غم هم همینطوره. میگه شما وقتی که غم میاد، اتفاقی براتون میفته، فقط در آن همون غم رو میبینید. بابا یه ذره برو بالاتر نگاه کن، تأثیراتی رو که این مسئله، این مشکل در بستر زندگی تو خواهد داشت، نکات مثبتی رو که در تو خواهد داشت. تو مثل این که وارد یه شهر شدی، یا یه با یه آدمی زندگی کردی، با یه آدمی ارتباط برقرار کردی، فقط یه نقطه هایی رو از این دیدی، عکس اینم هر جور دلت خواسته بد کشیدی یا خوب کشیدی فرقی نمی کنه، فقط داری اونو میبینی. ولی این نقاط وجودی دیگه هم داره، شهرم همینطوره، فقط یه قسمت های ویرانه شدیدی. غم هم همینطوره، غم یک جای ظاهر شده، ولی تو میدونی بسیاری از گسترش های زندگی انسان به خاطر به وجود اومدن اون غم ها بوده؟ تو میدونی چه تأثیراتی داشته؟ تو این رو نمیبینی به خاطر اینکه فقط یک نقطه رو نگاه میکنی. اگر بری بالاتر و از بالا به دمشق نگاه کنی، دمشق رو متفاوت میبینی. اگر از بالا به یک شهر نگاه کنی، فقط محله های خراب یا محله های آبادش رو نمیبینی. اگر یک فرد رو هم از بالا نگاه کنی، فقط نقاط بد یا خوبش رو نمیبینی. اگر در زندگی خودت هم
مصیبت هایی که سرت میاد از بالا بهش نگاه کنی، تأثیرات این پیکچر ها رو، تأثیرات این غم ها رو، حالا هر چی که اسمشو میذاری، در شکوفایی زندگی خودت خواهی دید. چنان که از غم دل دانا گریزد، دو چندان غم ز پیش ما گریزد. یه همون جوری که دانایان از غم فرار میکنن، دو چندان غم از ما فرار میکنه. چرا؟ چون من غم رو با عشق در آغوش کشیدم، من از غم نترسیدم، فرار نکردم. اون چیزی که اتفاق میفته و خارج از کنترل منه، محال ممکنه فقط یک تأثیر بد داشته باشه، ده ها تأثیر بد و خوب داره. همه اینها رو باید کنار هم دید. مگر ما شهنه ایم و غم چو دزد است، چو ما را دید جا از جا گریزد. میگه مگه ما پلیسیم و غم دزده که اگر ما رو دید، به محض اینکه ما رو میبینه خیلی سریع از دست ما فرار میکنه. بقرد شیر عشق و گله غم، چو صید از شیر در صحرا گریزد. بقرد شیر عشق و گله غم. شما یک آن به زندگی، هر کدوم از ما به زندگی خودمون نگاه کنیم، ببینیم که غم مثل یک گله میمونه، یکی دوتا نیستش که. هر نوع غمی رو که بگیری، از غم مریض شدن، از دست دادن عزیز، مردن، هر چیزی که تو زندگی نگاه کنی، بی پول شدن، بی کار شدن، هزاران هزار چیز متفاوت، مثل یک گله میمونه. میگه دیدی شیر وقتی که قرش میکنه، این گله سید، این گله گاو ها چجوری این همه یه دفعه فرار میکنن میرن؟ میگه یک شیری در من به وجود اومده، یک شیری هست به نام عشق که وقتی اون قرش میکنه، تمام غم از وجود فرار میکنه. اصلا از قرش این شیر غم اونجا جرأت نمیکنه بیاد. دیدین جایی که مثلا گاوها هستن، آهوها هستن، هرچی شیری اونجا هست یا شیرای اونجا هستن، اینه که جرأت نمیکنن تو اون منطقه برگردن. میگه این همون حالتیه که تا الان برای من پیش اومده. پس یکی از مهمترین راهکارهایی که نسبت به غم به ما میده، میگه اولا غم رو در آغوش بکش، کاری نمیتونی بکنی، یه بشین غر بزن. وقتی که از کنترلت خارجه، از کنترلت خارجه. ولی من دارم این فرمولو بهت میدم، به جای اینکه ناله کنی، بیا از بالا بهش نگاه کن، تأثیرات متفاوتی رو که در زندگی تو خواهد گذاشت اونها رو ببین. این یک راهنمایی که در این میکنه. در همین دیوان کبیر تقریبا شاید در حدود 60 خورده غزل میان پایین تر، شماره 609، در رابطه با غم یک راهنمایی دیگه‌ای به ما میکنه که چه باید کرد. در خانه غم بودن از همت دون باشد، در خانه غم بودن از همت دون باشد. و در دل دون همت اسرار تو چون باشد. بر هر چه همی لرزی، میدان که همان ارزی. زین روی دل عاشق از عرش فزون باشد. آن را که شفا دانی، آن را که شفا دانی، درد تو از آن باشد. وان را که وفا خوانی، آن مکر و فسون باشد. آن جایی که عشق آمد، جان را چه محل باشد. هر عقل کجا پرد، آنجا که جنون باشد. چندین مسئله رو راجع به غم مطرح میکنه. میگه اولا رو هر چی که لرزیدی بدون به همه اون میارزی، یعنی تو همه اون هستی. غیر از این غم
مال همت پایینه، یعنی خارج کردن غم، رها شدن از دست غم به خود انسان برمیگرده، به همت انسان برمیگرده و انسان میتونه از غم رهایی داشته باشه. مسئله خیلی مهمی رو مطرح میکنه، میگه آدمی که غم درش وجود داره محال اسرار الهی اونجا باشه. و در دل دون همت اسرار تو چون باشد؟ تا زمانی که غم وجود داره، تا زمانی که انسان به اون شادمانی نرسیده، اسرار هستی در وجود اون حرکت نخواهد کرد. خب پس من الان باید چه بکنم؟ میگه این دنیای شما یه دنیای وارون است، آن را که شفادانی درد تو از آن باشد. شما درست اون چیزی رو که برای خودتون دارو میدونید، شفا میدونید. مثلا من فکر میکنم اگر به اینقدر پول برسم دیگه زندگیم درسته، اگر این مدرک تحصیلی رو بگیرم دیگه زندگیم درسته، اگر چه میدونم بچم به این سن و سال برسه دیگه زندگیم درست میشه. به تمام این شفاها برگرد نگاه کن، غمها و دردهایی که داره برات میاد از همین شفاها داره میاد. بسیار نکته مهمیه. زمانی که اینجور لذت رو در آغوش میگیری و فرار میکنی، لذت سایه غم توشه. شما هرگز نمیتونید به لذت برسید و غم و درد رو نبینید. وقتی که به اون پول میرسی، غم از دست دادن اون پول سایه‌ای که توشه، دردهایی که میکشی که این ثروت رو حفظ کنی. اگر به اولاد میرسی همینطوره، اگر به مد هر چیزی رو دوره بره خودت میبینی همینه. میگه اون چیزهایی که تو فکر میکنی از غم تو رو جدا خواهد کرد، تمام اونها بر تو دردی افزون خواهد کرد. این راهش نیست که تو با این بخوای بری جلو. پس داستان چیه؟ چی رو اینجا راهنمایی میکنه؟ یک جایی که عشق میاد، عشق میاد، عشق رو خیلی صحبت کردیم، اما من یه توضیحات دیگه خدمتون بدم. میگه من در همین دیوان کبیر، میگه خود من غمگین بودم، من خودم سر تا پا درد بودم. من مولانا دیگه میدونین دیگه، اینم گریه بودم، خنده شدم، مرده بودم، زنده شدم، اینا همه رو خیلی زیاد شنیدید. شمس بارها من خدمتتون عرض کردم مرد فرهیخته‌ای بود، اما در مقامی نبود که کلامی بتونه مولانا یاد بده. از نظر علمی هیچ گونه مولانا در زمان خودش یکی از رتبه‌های بالای چند نفر علمی اون دنیا اون زمان رو داشت، اما میگه من یه نکته ای رو گفت، گفت این تمام این غمهای تو چجوریه؟ تمام این که تو تهی داری نماز میخونی، روزه میگیری، خودتو این ور میزنی و نمیشه، برای اینکه سنگینی. سنگینی یعنی چی؟ یعنی این که تو سرور این جمع شدی، معلم اینها هستی، همه اینها به تو دارن نگاه میکنن، آبروی تو در مقابل اینها مهمه، هر سازی که برات میزنن میرقصی، مجبوری برقصی. آدمی که اینجور سنگینه نمیتونه حرکت کنه. گفتم باید چی کار کنم؟ گفت باید بریزی. تا زمانی که این وابستگی ها نریزه عشقی به وجود نمیاد. ببینید غیر ممکنه بشه. اینجا اونجاییه که من بارها خدمت دوستان عرض کردم عرفان ما برای لذت بردن بیشتر از عیاشی نیست، این اصلا برای اون نیست. میگه به من گفت آقا جان تو تا زمانی که
زیرککی نمیدونم سر این بالای این قوم نشستی، معلم اینهایی، چی هستی؟ هیچ وقت نمیتونی حرکت کنی، اشکال اینجاست، اینها رو رها کن، این وابستگی ها رو بریز. همش اون چرخیدنی نیست، اصلا اشتباه نکنید، اینها اون چرخیدنی نیست، فقط رها کن چی میگن، هر چی میگن ولشون کن. مولانا میگه من این قمار رو کردم، خیلی کاره، این یه حرفی رو میخواد بزنی، این همه مقدمات، تا از خیلی چیزها نگذری این عشق به درونه خواهد کرد. آنجای که عشق آمد جان را چه محل باشد. اگر قرار بر این باشه که به این وابستگی ها دل بسپری، اونقدر سنگینی که پرواز نخواهی کرد. یک جایی باید از این چیزها بگذری و بگذری که بتونی اون پر رو پیدا کنی. مولانا، حالا درست گفتن در تاریخ، غلط گفتن، فقط نقل میکنیم. به هر حال من بارها هم خدمتتون عرض کردم سندهایی رو که مانم، کتاب زیاده، حرفم زیاده در جامعه ما، ولی مناقب العارفین یکی از نزدیکترین کتاب هاست به زمان مولانا و سپهسالار این رو با کمک فرزند مولانا می‌نویسه. به هر حال میگیم حالا قابل استناد میتونه باشه، ولی کتاب زیاد نوشتن، حرفای با اساس و بی اساس هم زیاده. مولانا میگه من قمار کردم. پسرش در همین مناقب العارفین نقل میکنه که پدرم میگفت من پای این قمار نشستم، این ور قمار منم، آبروم، عباداتم، تمام شاگردها. شمس گفت از همه باید ببری. میگفت بریدم. گفتش که باید کتاب خوندن رو بذاری کنار. گفتم یعنی چی؟ حالا این اصطلاح، این یه تیک مال منی. گفتش که ما همیشه زحمت میکشیم که از همه پر بشیم غیر از این که از خودمون پر بشیم. من میخوام تو رو از خودت پر کنم. این یه تیکه ها رو مولانا نمیفهمیده که تو همش از دیگران پری، من میخوام از تو خودتو پر کنم. چندین کتاب بوده، مولانا خیلی دوست داشته این کتاب ها رو. بسیار به این عرض من عنایت کنید، اینها اون مسائلیه که ما عشق رو نمیفهمیم. من میخوام با عشق باشم، ولی خب همه چیزم باشه. من بارها مثال زدم، گفتم من میخوام پای تلویزیون بشینم، ودکا بخورم، چیپس بخورم، سیگار بکشم، حرکتم نکنم، وزنم بالا نره، فشار خونم بالا نره. آقا نمیشه. آقا هر چیزی یه قاعده ای داره، یه چیزی با یه چیزی باید بخونه. مولانا میگه من همه اینا رو گذاشتم کنار، این ور میز قمار، آبروم، ثروتم، خانم، همه چیزم رو گذاشتم رو میز. چند تا کتاب بوده، گفت من نمیتونستم اینا رو بذارم کنار، این کتاب ها رو میخوندم. من جمله کتابی هست از متنبی، متنبی حدوداً 300 سال بله قبل از مولاناست، قرن چهارم هجریه. مولانا خیلی علاقه داشته به کتابایی، میگه برای اینکه شمس نفهمه من کتاب متنبی رو میذاشتم توی آستینم. اون موقع آستین بزرگ بود، جیب داشت، گفت میذاشتم اون تو و دور از چشم شمس میخوندم. یک شب خواب دیدم یه آقای اومد یقه منو گرفت. گفتم تو کی هستی؟ گفت من متنبیم. گفتم ای؟ گفت آره. گفتم چی میخوای؟ گفت آقا جان این کتاب منو بنداز دور، این شمس تو اون دنیا انقدر تو سر من زده که جلال الدین رو رها کن، من اون دنیام عذاب شده، این کتاب رو خواهشن بذار کنار. عنایت میکنید؟ یعنی شما یه جایی میبینید از یک آبروی میگذرید، از یک ثروتی میگذرید، یه کتاب نمیتونید بگذرید. این اون حالتیه که بسیار مهمه که ما بتونیم از یک سری دلبستگی هایی که
فکر میکنیم اینها برای ما خیلی لازمه صرف نظر کنیم. عشق اونجا به وجود میاد، تا زمانی که میدی ولی اون چیزی رو نمیدی که بهش وابستگی داری، عشق ظهور نمیکنه. چون به اینجا رسیدم این رو یه مقداری براتون باز میکنم، چون گفتیم یه مقدار اینها اسراریه که اینها بیان کردن تو این داستان ها. اولین قدم این داستان که بتونی این رهایی رو داشته باشی بحث طلبه. باید طلب داشته باشی. خواستن کسی رو به جایی نمیرسونه. در عرفان آرزو، دوست دارم و میخوام، اینو باید واقعا مثل مولانا طلب داشته باشی، طلبی که از وجودت میاد بیرون. من انشالله در جلسات بعد که هفت شهر عشق مطرح میشه به طور مفصل طلب رو خدمتتون عرض خواهم کرد. اما یک کاری رو میتونید بکنید. بذارید یه شعر از مولانا بخونم، ببینید در رها کردن این دلبستگی، این وابستگی ها چقدر میتونه با آدم کمک کنه. میگه جمله مهمانند در عالم، ولیک کم کسی داند که او مهمان کیست. جمله حیرانند و سرگردان عشق، وین عجب این عشق سرگردان کیست. جمله مهمانند در عالم، ولیک کم کسی داند که او مهمان کیست. ما زمانی که به این دنیا میایم بر اساس تعالیم و عرفای ما، ما مهمان یک جریانات فوق طبیعتی هستیم، پشت پرده طبیعتی هستیم. اگر اون جریان، اون فرکانسی که اصطلاحاً من میگم روت اثر میذاره و تو مهمان اونی و دیگران هم که مثل تو مهمان اون جریان هستن، اون رو پیدا کنی بسیار بهت کمک میکنه. پیدا کردن این در زمانیه که یا خودش جلوه میکنه برات یا تو درش طلب داری. من مثال میزنم تا این صاحب خانه بودن رو بتونم روشن کنم. خیلی جاها ما در مدیتیشن هایی که داریم یا در خواب هایی که داریم متوجه یک فرکانس هایی از خودمون میشیم. خیلی مستقیم به ما گفته میشه که تو از کجایی. دیدین خیلی وقتا که میشینین کنار یه آدم هایی، تمام وجودتون محو اون آدم میشه. میگیم انرژی امروز روز، حالا آلامت شدیم و علمی بگیم و اینا، انرژی ما به هم میخوره. یه جاهایی میگیم انرژی ما به هم نمیخوره. این همون مهمان بودنه. وقتی که میزبان مشترک داری انرژیت به هم میخوره. وقتی میزبان مشترک داری متوجه میشی که با اون آدم، با اون کسی که کنارته، اون هم بر سر همون سفره نشسته که تو نشستی. اگر اون رو پیدا کنی خیلی از این وابستگی هات اتوماتیک میریزه، احتیاجی نیست کاری کنی. اگر هم بهت گفتن مهمان کی هستی، مبادا خودتو خواب بگیری. در دو تا حالت این موضوع پیش میاد. یکی در مسائل سماعه از نظر روش ما، هندی ها کسان دیگه در مدیتیشن ها اینو به وجود میارن، یکی در سما این حالت به وجود میاد و یکی به طور ناخودآگاه به وجود میاد. در رویاها، در خوابها این حالت به انسان دست میده. این میزبان رو شناختن خیلی از مشکلاتت رو حل میکنه. بریم بریک و بیام تو هم میزبان خدمت. Thank you.
خب با تشکر از دوستان برای اجرای زیبایی که داشتن، چه در موسیقی و چه عزیزانی که زحمت کشیدن و دکلمه رو اجرا کردن. جمله مهمانند در عالم، ولیک کم کسی داند که اون مهمان کیست. من یه مرحله ای رو بهتون خدمتون عرض کنم. ببینید، شما دیدین وقتی یه جایی میرین، مهمونی میرین، غریبین، سر یه سفره میشینی، سر میزی هستین، مثلا صاحبخونه میاد میگه اونجا نشین، بیا این ور بشین، شما حرکت میکنین جایی که صاحبخونه بهتون میگه میشینین. دیدید خیلی جاها، خیلی موقعها اصلا اهل عرفان نبودیم، اهل مثنوی نبودیم، اصلا اینا کیلو چنده، یه موقعهای اینا هم دلشون خوش بوده، یه چیزایی میگفتن، اصلا نمیدونستیم کی هستن. ولی دیدی چجوری گوشمونو میکشونن، میارن میشوننمون و میگن تکون نخور. دیدی حتی خیلی جاهایی که تبات وجود تمام تضادهایی که داریم، من فقط اینجای هستی اوریان رو عرض نمی کنم، عموماً دارم خدمتون عرض می کنم، این با تمام تضادها داری میان و اونچنان هم علاقمندی که تضادها رو نمی بینی، اذیتت می کنه اما روش فائق میای. این اون میزبان می کشدت. از مهمترین تعالیم عرفای ماست. یعنی میگم ما کلن عرفان در جهانی، این فقط اختصاص به ما نداره. آزادی در دیدگاه عرفان به معنی هماهنگ شدن با هستیه، رقصیدن با سرود آفرینش، رقصیدن با نوای هستی، یعنی آزادی. اگر رو محور خودت بچرخی یعنی غم میاد سراغت، هیچ در روی هم نداره. تمام صحبت اینها تو تمام این مدت، دیدین چیزی غیر از این بگم؟ تو فقط باید نوای هستی، آهنگ هستی رو پیدا کنی، اون یعنی آزادی. در رابطه با مهمان بودن کلامی رو خدمتون بگم، وارد بقیه صحبت ها بشم. پس فراموش نکنید اون میزبانه که میکشونتتون، حالا هر کجا که میرین، با هر کسی که در عرفان میشینین، یا میبینی اصلا اهل این چیزا نبودی، اصلا یه دفعه خواب دیدی، پس کن نیستن دوستان، یه دفعه میبینی اصلا آقا من توی این باغا نبودم، چی بود من آورد؟ از اینجا شروع میشه درک میزبان، تا زمانی که میزبان خودش رو بهت معرفی میکنه. دوستان که تو این مسیرها بودن میدونن چه خدمتشون عرض میکنم. تا زمانی میرسه که میبینی تمام اتفاقات جای دیگه‌ای میفته و تو اینجا درکش میکنی. جمله مهمانند در عالم، ولیک کم کسی داند که اون مهمان کیست. همینقدر خواستم اینو خدمتون عرض کنم، برم صحبت سراغ مسئله غم. ببینید، موردهایی که گفت از ربوه، از بلندی، از بالا نگاه کنید، اینقدر یک نکته رو نبینید خودتونو اذیت کنید، این خیلی تأثیرات داره. یکی این که تا زمانی که با سمفونی هستی نرقصی، با سرود آفرینش نرقصی، غم دست از سرت بر نخواهد داشت. باید یاد بگیری سرود آفرینش رو، آهنگ هستی رو با اون شروع کنی رقصیدن. یعنی در حقیقت شمس به مولانا فقط همینو یاد داد، گفت تو داری رو آهنگ این مریدا میرقصی، رو حساب کتاب این آدم ها داری میرقصی، از نظر تو خوب اون چیزیه که این مردم میگن خوبه، بد اون چیزیه که این مردم میگن بده.
هیچ کدوم از اینها نه خوبه نه بده، ساخته این اجتماع. توجه داشته باشید، امروز اگر ما بریم در روم باستان وقتی این برده ها به جون هم می افتادن هم دیگر تیک پاره می کردن بگیم این چه کار وحشیانه‌ایه، فکر نکنید کمتر از اون چیزهایی رو که ما امروز مقدس می دونیم و محترم می دونیم با ما درگیر می شدن. همه اینها ساختارهای اجتماعی ربطی به هستی نداره، اصلا بحث هستی چیز دیگه ایه. تو باید اون رو بفهمی. بعد چون اشعار رو میشناسیم، من دیگه تا همون ابیاتی که میگه مرده بودم زنده شدم، میگه اطلس نو بافت دلم، دشمن جنده شدم. یعنی این یک مرتبه حس کردم که جان من، وجود من، دل من داره خودش خودکار یک اطلسی میبافه برای من که من تمام اینها رو دارم فرو میریزم و از اینها دارم خلاص میشم. این اون چیزی بود که شمس نشون داد. و الا شما فکر نکنید نشستن با هم راجع به تاریخ عرفان صحبت کردن یا نشستن نظرات دیگران رو گفتن. گفت همه اینا رو بذار، انقدر خودتو پر نکن از دیگران، خودت رو از خودت پر کن. وقت میبینی این اطلس نو بافت دلم، خیلی مهمه که میبینی اصلا خودش خودکار یک حرکتی رو انجام داد. میگه شما از این هوشیاری خودتون خیلی راضی هستین دیگه؟ مگه ما همش نمیگیم آقا نخیر من باید هوشیار باشم، این زندگی که من دارم، این عقل من چنین حکم میکنه؟ یا اگر اینجوریه پس چرا اینقدر زحمت میکشی که از شر این زندگی و عقل خلاص بشی؟ میگریزند از خودی در بی خودی، یا به مستی یا به شغل ای مهتدی، تا دمی از رنج حسلی وارهند، ننگ خمر و بنگ بر خود مینهند. یه اگه واقعا اینه، اگر رنج حسلی وجود نداره پس چرا پناه میبری به بنگ، به انواع و اقسام مخدر، مواد مخدر یا الکل که لحظه ای از این حالت بیای بیرون؟ چون خستت میکنه. شما فقط خمر و بنگ و الکل و مواد مخدر نبینید، ما به انواع و اقسام پناه میبریم که لحظه ای از این خود، از این هوشیاری رهاشیم. یه کم قرصای مسکن میخوریم و اونم خودش یه نوع خمر و بنگ دیگه، آرام بخش. مگه کم میخوریم؟ مگه کم پناه میبریم به این ور اونور که آقا یه مقدار من آروم بشم؟ میگه برای این که داری دور محور خودت میچرخی، باید با آهنگ هستی بچرخی، باید و باید، جبر راه دیگه ای نداری، باز هر جور خودت میدونی، ولی تا سرود آفرینش رو پیدا نکنی به خنده نمیرسی. مولانا در خود دیوان کبیر خنده رو توضیح میده که من منظورم از خنده چیه. شما فکر نکنید به این مخدرهایی که انواع و اقسام مواد مخدره، مخدره فقط بنگ و تریاک و اینا نیست. ما چقدر یک آن تصور کنید امروز روز ما لحظه‌ای بدونه یوتیوب و اینترنت و خبرها میتونیم زندگی کنیم که فقط تو این مخدرها هستیم؟ میریم توی مهمونی‌های مختلف، حرف من رو نگیرید اگر اشتباه میگیم، اصلا باور نکنید. چون فکر نکنید این فقط امروز بوده، همیشه اینطور بوده. اونهایی که بیشتر از همه میرقصن رو میخندن، بیشتر از همه اکثرن غم دارن. میدونید غمناکترین آدم ها در وقت هستن، بارها و بارها اینها رو شنیدیم. برای اینکه دنبال یک چیزی میگردیم که یک عمر، که یک لحظه ما رو از رنج هستی وارهاند. میگه من اینها رو خنده نمیگم، منظور من از خنده اینیه که دارم خدمتتون میخونم.
در دلت چیست عجب که چو شکر میخندی؟ دوش شب با که بودی که چو سحر میخندی؟ ای بهاری که جهان از دم تو خندان است، در سمنزار شکفتی چو شجر میخندی. شکوفا شدن رو، شکفتن گل رو، شکوفه درخت رو، برگ دادن درخت رو این خنده داره میگه. میگه من هم مثل اون، من هم مثل اون گل شکفته شدم. اون یعنی خنده. آتش از رخ خود در بت و بتخانه زدی، و اندر آن آتش بنشستی و چو زر میخندی. مست و خندان ز خرابات خدا می آیی، بر شر و خیر جهان همچو شرر می خندی. خیلی مهمه. مست و خندان یعنی زمانی هستش که شما از خرابات خدا می آیی، یعنی از رهایی از تمام این قانونمندی ها. من بارها دوستانی که به ما تازه پیوستن، من خدمت دوستان عرض کنم، ما تو بحث‌های خودشناسی بارها گفتیم عرفای ما همیشه به تمام سنن و قوانین اجتماع، چه درست چه غلط، احترام گذاشتن. اما این به معنی این نیست که با اون قوانین یکی شدن. بسیار این نکته مهمیه. شما میرید یه کشوری، میگه آقا من این روپوش رو لازم دارم، باید با این لباس بیام، شما میپوشید، مجبورید، بی احترامی نمی کنید، نمیتونید بکنید. اما این بدین معنی نیست که شما با اون هماهنگین، همگونین، اون رو قبول دارین. میگه رها از تمام این حرفا، از پیش خدا اومدی، بر شر و خیر این جهان مثل شرر میخندی، مثل شعله، مثل اون جرقه آتش میخندی. همون صحبتی که من خدمتتون عرض کردم، از بالا، از بلندی نگاه کن. باز خودتون ببینید، اینها نه فلسفه میخواد نه اندیشه میخواد، یک آن نگاه کنید تمام مسیری تو زندگیتون کشید چه تأثیرات مهمی تو زندگیتون داشته. هستی رو دل شما نمیچرخه، هستی با نفس شما نمیچرخه، هستی قانون خودش رو داره. همچو گل ناف تو بر خنده بریده است خدا، لیک امروز مها نوع دگر میخندی. این یعنی اون شکوفا شدن. باغ با جمله درختان ز خزان خشک شدند، ز چه باقی تو که همچون گل تر میخندی؟ نه پاییز رود اثر داره، نه زمستان رود اثر داره، داره از درونت میاد بالا و تو رو شاد میکنه. بوی مشکی تو که بر خنگ هوا میتازی، آفتابی تو که بر قرص قمر میخندی. من تمام آیاتو نمیتونم بخونم، وقت نیست. میگه تو خورشیدی هستی که داری بر نورافشانی ماه میخندی. از میان عدم و محو برآوردی سر، بر سر و افسر و بر تاج و کمر میخندی. ببینید این که ما از نیستی حرکت کردیم و امروز به هستی مطلق میتونیم برسیم، اون حرکتیه که فقط درک عاشقانه میخواد. همون اونجوری که ما از نعمت عقل برخورداریم، از نعمت عشق هم برخورداریم. ببینید چی میگه. چون سگ گرسنه هر خلق دهان بگشاده است، توی آن شیر که بر جوع بقر میخندد. دیگه تمام این آدم ها دیدی که دارن این درون در میزنن، آقا من میخوام واصل شم، من میخوام برسم، این عشق کجاست که شما میگید من همینجور گرسنن برای این داستان؟
میگه من به اون خنده‌ای رسیدم مثل شیری که بر جوع بقر، بر گرسنگی بقر میخنده. گاو هرچی بیشتر میخوره فربهتر میشه. شیر میگه بخور فربهتر میشی، چون برای من گوشته بیشتری میاری. میگه دقیقا مثل اون داری به همه چیز میخندی. برگردم به ابیاتی که امشب مورد نظرمون بود. زنابینا برهنه غم ندارد. آدمی که کور باشه، شما اگه در مقابلش لختم باشید غمی ندارید که اون شما رو نمیبینه. ز پیش دیده بینا گریزد. میگه تو وقتی که اینها رو میای تقسیم میکنی و غم رو به این شدت داری میبینی، مسلم بدون که اون دیدنی که تو داری به این صورتی که ما گفتیم، همه این صحبتهایی بود که ببینید، میگه وقتی که میبینی از جلوی چشمت میره. من یه نکته ای رو هم خدمتتون عرض کنم چون وقتم خیلی تنگه. دو تا نکته، یه نکته بود راجع به غم که من به این صورت خدمتتون گفتم. ما یک غم عارفانه داریم، یک غم عارفانه داریم که این غم در دو در یک حالت پیش میاد. شما دو تا حالت دارین در سلوک عرفان. یکی در حال بست هستید. این اصطلاح بست من قبلا هم توضیح دادم خدمتتون، زمانیه که شما راداراتون داره خوب میگیره، میزبان رو دارین تشخیص میدید، خیلی خوب ارتباط برقراره. یعنی زمانی که ارتباط شما با هستی وصل به این میگن بست. در یک شرایطی این ارتباط قطع میشه و دیگه شما اون آدم سابق نیستید، به این میگن قبض. قبض هم اون غمه که عرفای ما زیاد ازش نام بردن. به یکی از این مسائلی که این اشاره میکنه در اینجا اینه که من اون قبض عارفانه رو دیگه ندارم، من همش بستم. شما این رو در تک تک ابیات مولانا در همه جاش، چه دیوان کبیر چه مثنوی، میبینید. شما هرگز گله گذاری، پشیمانی در مثنوی نمیبینید. اصلا اون چیزی که اتفاق میفته که باید بیفته، اونی که اتفاق افتاده باید اتفاق میفتاده. در جایگاهی که مولانا حرکت کرده، شاید حالا از نظر سواد من تنها سیمرغیه در عرفان ما که پا روی زمین نذاشت هرگز، این اون حالتش رو داره بیان میکنه که من سیمرغی هستم که پا روی زمین نذاشتم. شما نوسانات رو در حافظ بسیار زیاد میبینید، در بقیه عرفا خیلی میبینید. یک آن اون قبض اومده، یک آن اون بست اومده، اما این در شرایطیه که همش بسته، همش رهاییه. همه عالم به دست غم زبونند، چو او بیند مرا تنها گریزد. همه اینا رو گفت، من اگر بالا روم پستی گریزد و اگر پستی روم بالا گریزد. یه حرف دیگه ای میزنه، خموش باشم بود که این غم در افتد. میگه حالا من خواستن دیگه ساکت میشم، هیچی نمیگم. ببینم این غم مرد این هست انقدر ارزه داره بیاد یقه منه به چسبه. آقا من خیلی میخوام این رو باهاش زور آزمایی کنم. حالا ساکت میشم، میرم در سکوت ببینم آیا غم با هم درگیر میشه. بلا فاصله میگه غلط، میگه اشتباهه، خود غم از ناگویا گریزد. در آخرین جلسه من خدمتتون عرض کردم ابیاتی رو که از حافظ میخوندیم، گفت هیچ راهی نداری جز اینکه قسمت پر لیوان رو ببینی. هر چی بشینی رو قسمت خالی لیوان زاری کنی، غمت افزون تر میشه، هیچ اتفاق دیگه نمیفته. اما اگر قسمت پر لیوان رو ببینی و با استفاده از قسمت پر لیوان
حرکت کنی اون قسمت خالی خودش محو میشه. توجه کنیم اینقدر نریم تو دلسوزی های نفسانی، اینها همه نفسه. هی پور می انا ظلمنا، من بدبختم، من فلانم، غم رو فراوانتر میکنه. هر چی که اون قسمت پر رو ببینی، مشکل چیه؟ یادتون هست حافظ چی میگفت؟ آقا نقص جسمی هست، نقص روحی هست، نقص ما، همه اینها هست. آقا همه از این حرفا دارن، این فقط تو نیستی که داری، همه همینجوره. هر کسی بالاخره یه دردی تو دلش هست، اما نگاه کردن درد، درد رو بیشتر میکنه. اونجایی که درد نیست اون توانایی رو ببین، غم فرار میکنه. بسیار راهنمایی بزرگیه. قسمت پرش رو ببینی. میگه وقتی که خاموش حرفم نزنم بدتره، یعنی وقتی که هی ننالم بگم آقا من بدبخت بودم، من نمیدونم این مشکلات برام بوده، تو چه میدونی من چه بدبختی هایی دارم، این هی بیشترش میکنه. سکوت کن ببین چی میشه. این یه مورده، خاموش باشم. این فرمولا رو یه دفعه، دو دفعه، چهار دفعه کار ببندیم ببینیم چی میشه. آقا خیلی ننالیم، و آدمهایی که خیلی مینالن فاصله بگیریم. فکر نکن دل سوزون داری میسوزونی، هستی کاری رو میکنه که باید بکنه. این یه مسئله داستان. غم رو نبین، خودش فرار میکنه. یه مسئله داستان. خاموش باشم، یعنی برم تو سکوت. خیلی اون مسئله سکوت مهمه. سکوت فکری، سکوت فکری. شما هیچ موقع نمیتونید، امتحان کنید ببینید، میتونید به هیچی فکر نکنید، دو ثانیه، چهار ثانیه، انواع و اقسام فکر را میاد به سراغتون. هیچ راهی وجود نداره، درسته؟ اما اینها روش هایی رو پیشنهاد میکنن که انسان به اون سکوت فکری در بستر زمان، خاک شفا نیست یک شب عوض کنه. من بارها این رو گفتم، یواش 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 به جایی میرسی که سکوت فکری رو درک میکنی. سکوت فکری یعنی قدرتی رو پیدا میکنی که فکر بهت حمله نمیکنه. روش های متفاوتی داره. دوستانی که به مایندفولنس میان میبینن اینا قدم های خیلی مثبتیه که جسم رو با ذهن هماهنگ میکنن. خیلی بهتون کمک میکنه در روش های بالاتر مولویه. اون وقت توی اون خاموشی، توی اون سکوتی که اینها میگن، اون روش های متفاوتی رو که ارائه میدن، ولی دیر نیا زود بخوای بری، اینا شدنی نیست. وقت میبینی که اصلا غم دیگه سراغت نمیاد. این معنی دیگه ای از خاموش باشم. بود که این غم در افتد، میگه آقا اصلا داری اشتباه میگی، یعنی خودش به خودش داره میگه، یعنی داره به من اگر سالک هستم راه نشون میده که اولا غم رو نبین، قسمت پر لیوان رو ببین، نشین زاری کن من بدبختم، بدبختی بیشتر میشه. غیر از اون به سکوت درونی برس. سکوت درونی این حالتی رو داره ایجاد میکنه که من مولانا دارم میگم، من دارم دنبال غم میدوام که غم رو پیدا کنم، غم از دست من فرار میکنه. من مولانا دنبال غم دارم میرم که غم رو پیدا کنم، غم از دست من فرار میکنه. تو در سکوت به اینجا خواهی رسید. یکی دیگه از معانی که باز غم داره، غم به معنی اندیشه است. اندیشه نه فکر. میدونید اندیشه کردنی ترسیدن. میگه آقا اندیشه این رو دارم، در ادبیات ما یعنی غم این رو دارم، میترسم از این موضوع که این اتفاق بیفته. ما به مسائل واقعی کاری نداریم. ما هیچ موقع نمیگیم یه آتشی اندیشه اینو داری که بری توش میسوزونتت. این اندیشه واقعیه، بری تو آتش میسوزونتت. مار کبرا نقشش نیش زدنه، دست رو بری تو دهنه زدنت. ما با اینها کاری نداریم. اصلا فکر ما، اندیشه ما برای گریز از این خطراته.
اما اونجایی که اندیشه ها یعنی غم ها یعنی ترس های روانی بهت حمله میکنه، حالا اگر این اینجوری بشه چی میشه، حالا اگر اون اونجوری بشه چی میشه، حالا اینی که اینجوری کرد اینجوری خواهد شد، تمام اینهایی که میچینی، ببین از 100 تا از این غم ها دو تاش به حقیقت میپیونده، همش روانیه، همش اینجا داره میچرخه. در هستی، هستی سرود خودش رو داره، هستی اونی رو میزنه که باید بزنه، اینا همش اینجای من شما میچرخه. 4 تا 5 تاش واقعی در میاد، خیال میکنیم که همیشه این غم واقعیه، نه 4 تاش درست بوده، 80 تاش درست نبوده. اون چی که فکر چی فکر میکردی چی شد، این اون غمیه که باز نباید ازش بترسی، باید ببینیش. نکته آخر هم من خدمتون راجع به غم بگم، میگه آقا بالاترین مسئله ای رو که شما انسان ها ازش میترسید مرگه. مگه دیگه بالاتر از مرگ ما چیزی رو داریم؟ فاصله زیادی با شب و عرس نداریم، ماه گذشته بود. شما خیلی شنیدید این اشعاری که از مولانا نقل کردن، آخرین غزلی که از مولانا نقل شده، این رو سر به نه به بالین تنها مرا رها کن، این خیلی غزل مهمیه که از مولانا نقل شده. ترک من خراب شبگرد مبتلا کن، همه اینا شد تا میرسه به جایی که میگه در خواب دیدم که در کوی عشق، عشق یک پدیده درونی نیست، فقط عشق یک جریان ساری و جاری در هستی. این مکاشفات جدیدی که فیزیکدان ها کردن، یه مقدار مطالعه کنید، اصلا این فقط در درون ما نیست، عشق در کل هستیه، اصلا جریانی وجود داره به نام جریان عشق که باید این نوا رو بشناسی. میگه به من اشاره کرد در کوی عشق که بیا عزم سوی ما کن، من میدونم که رفتنیم، ولی ببین شما میدونید مبادا بیان برای من روزه بخونی، گریه کنی، تو سرتون بزنی، بابا من رفتم جایی که وطن منه، جایی که زندگی من اونجاست، اتفاقها اونجا داره میفته، من اینجا دارم درکش میکنم. شما میدونید برای مولانا کسی چون وصیت کرد که دفونه ای بزنید، گریه و شیون نکنین، خانم ها چون رسم بود اون موقع میمدن شیون میکردن، کاری که خب دیدین خیلی وقتا، اینها رو همه رو ممنوع کرد. به قول خودش میگه اون چیزی رو که شما ازش میترسید برای ما خیلی زبونه، یعنی برای صوفیه، برای عرفای ما، چون ما در موازات زمان این ور پرده و اون ور پرده رو دیدیم. بسیار حرف بزرگی بوده در 800 سال پیش که در موازات زمان حرکت کردیم و هم این ور پرده رو دیدیم و هم اون ور پرده رو دیدیم. حرف من مولانا اینه که اگر من رسیدم، اگر بودا رسید، اگر نمیدونم عیسی مسیح رسید، اگر کی و کی رسید، تو هم میتونی برسی، فقط یک آن دور محور خودت نچرخ، دور محور نفس نچرخ، دور محور هستی بچرخ، با آهنگ هستی برقص، با آهنگ هیچکی نرقص، با آهنگ هیچ کس نرقص، ولی با آهنگ هستی برقص. اون موقع اینهایی رو که من دیدم تو هم خواهی دید. اولین داستانی که باید درش دست ببری برای رهایی از غم، آزادگیه. باز اگر حرف من اشتباهه نگیرید، آیا ما آزاد زندگی میکنیم یا در توهم آزادی هستیم؟ اینو خیلی بهش دقت کنید. توهم آزادی به معنی آزادی نیست، آزادی از خیلی از این وابستگی هایی که غم افزان، از این ور بهش میرسی، از اون ور نگرانی که دستت نره. اینها رو یه مقدار رها کن،
یه مقدار آزاد شو، از بالا نگاه کن، ببین حرف ما درسته یا غلطه. وایسا اگر مصیبتی میشه، غمی میشه، چیزی میشه، ببین تأثیر این تو زندگی تو چه خواهد بود. اگر تأثیری نداشت، در اصل کاری که نمیتونی بکنی، حرفای ما بی خوده. ولی اگر تأثیری داشت، بدون ما یعنی عرفا یعنی مولانا به جاهایی رسیدیم، چیزهایی رو داریم میبینیم که تو هنوز نمیبینی. و میزبان رو جمله مهمانم در عالم، ولی کم کسی داند که اون مهمان کیست. مهمان رو، میزبان رو پیدا کنید. خدا نگهدار تا هفته دیگه. نباشید. سلام. قربان شما.